نرسید به بازیکن تیم سبا و حالا پژمان منتظری خودش توپو برداشته با حرکت میکنه، یه پاس میده و خودش هم نفوذ میکنه. فریدون زندی پاس عالی، منتظری یه بغل پا توی دروازه پژمان منتظری. دقیقه 15 مدافع جلو کشتی استقلال از عمق دفاع سبا استفاده میکنه و دروازه رو باز میکنه. استقلال 1 سوای قم 0. خوب جلو رفت پژمان منتظری، عالی استفاده کرد از فضای ایجاد شده در بین مدافعان تیم فوتبال سبا و این بازیکن با اخلاق استقلال دروازه رو باز کرد. حالا بازی جذاب‌تر هم خواهد شد چون ویسی دلش نمیخواد تیمش ببازه. صحنه رو با هم مرور می‌کنیم. لکه دروازه بیرون رفت اما منتظری خیلی خوب به سمت دروازه ضربه شد و دروازه باز شد. استقلال 1 سبا 0. پا عوض میکنه، یه پاس به بیرون برای ساموئل و پای چپ. سانچو خوب رو دوی دروازه، ضربه سبا توی دروازه، اینم گل دوم. یرکوویچ دروازه سبای قم رو باز کرد و عالی هم باز کرد. شاگردان ویسی سخت‌تر شد. ارسال عالی ساموئل و ضربه سر یرکوویچ از پشت سر مدافعانه. مدافعان سبا اومد ضربه را زد و دروازه رو باز کرد. استقلال 2 سبا 0. اینم حرکتی است که دیدی توپ ظاهرا بیرون رفته بود و نظر داور چیز دیگه بود. حرکت ادامه داشت و اینجا آرش برهانی پاس داد به ساموئل و ارسال ساموئل با ضربه یرکوویچ همراه شد. استقلال 2 سبا 0. طرف سبایی ها موقعیت رو دارن داخل محوطه جریمه کار. خسرو حیدری، تیموریان تک ضرب بلند برای آرش برهانی و یرکوویچ. تو به یرکوویچ میرسه، برهانی بهش نزدیک میشه پشت محوطه جریمه. طرفداران استقلال همچنان منتظر گل سوم. ضربه برهانی روی ریباند دروازه سبا حالا باز میشه. 3-3 روی ریباند میثم حسینی دروازه سبای قم رو باز میکنه. حالا شاید با این 3 تا گلی که فعلا استقلال زده به تیم سبا عبدالله ویسی مساوی هم بگیره بد نباشه و حاضر نباشه اینجوری ببازه. ضربه اول لک گرفت روی ریباند که اصلا هم آفساید نبود و از عقب کاملا حرکت کرده بود میثم حسینی. دروازه سبا باز شد. خدای عالی برهانی و یرکوویچ با ضربه‌ای که برهانی زد و روی ریباند دروازه رو باز کرد میثم حسینی. یک نتیجه خوب در یک بازی خانگی برای شاگردان پرویز مظلومی.